داشتن روتین توی هر زمینه‌ای میتونه کمک کننده باشه. روتین‌های بهداشت دهان و دندان هم از این قاعده مستثنا نیستن. اگر شما هم روتین بهداشت دهان و دندان دارید، بهتون پیشنهاد میکنم توی این ویدیو همراه من باشید، چرا که من توی این ویدیو میخوام 10 نکته ساده اما مهم رو بهش اشاره بکنم که باعث میشه روتین بهتری داشته باشید و در نتیجه لبخند زیباتر و درخشانتری داشته باشید. پیشاپیش به خاطر گرفتگی صدام هم عذرخواهی میکنم، چون که سرما خوردم و امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. تو ادامه با من همراه باشید. سلام و درود، من زهیرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا چنل من دنتراپیه. خوشحالم که اینجا با شما میتونم در ارتباط باشم و براتون ویدیو بسازم. آدرس پیج اینستاگرام دنتراپی هم این پایین میذارم که میتونید فالو بکنید. اونجا یه سری ریلز آپلود میکنم که در صورت تمایل میتونید مشاهده بکنید. بریم سراغ نکته اول. نکته اول این هستش که به شکل درستش مسواک بزنید. این مسواک زدن افقی که خیلی از ما از بچگی این کارو انجام میدادیم و تو بزرگسالیمون هم ادامه میدیم، کار اشتباهی هستش و باید به شکل و شیوه صحیحش مسواک زد و همچنین باید آروم و ملایم مسواک زد، نه اینکه فکر کنیم اگه سفت و سخت مسواک بزنیم دندونای سفیدتری خواهیم داشت. نکات مهمتر و کاملتر شیوه صحیح مسواک زدن رو من قبلا توی یه ویدیو ساختم که این بالا لینکش رو میذارم، میتونید ببینید. نکته دوم این هستش که به اندازه کافی مسواک بزنید. گفته میشه حداقل باید 2 دقیقه زمان گذاشت برای مسواک زدن. حالا یه سری از مسواک‌های برقی سر 2 دقیقه یه آلارمی به شما میدن که شما متوجه میشید که تایم مسواک زدن به پایان رسیده، ولی اگه مسواک دستی دارید استفاده میکنید حواستون باشه که حداقل 2 دقیقه مسواک بزنید. نکته سوم این هستش که باید مسواک درست رو بخرید. مسواک ها 3 نوع بریستل یا برس دارن که شامل سافت، مدیوم و هارد میشه. من بارها توی همین چنل گفتم که خیلی‌ها فکر میکنن که اگه مسواک‌های هارد و مدیوم بخرن و سفت و سخت مسواک بزنن دندونای بهتری دارن و پلاک و جرمشون بیشتر از بین میره، ولی اینجوری نیستش و در واقع برعکس این دقیقاً درسته. یعنی شما باید مسواک‌های سافت رو استفاده بکنید، چرا که علاوه علمی اثبات شده بهترین نوع برس‌ها یا بریستل‌های مسواک نوع سافت هستش. پس توی انتخاب مسواکتون حتما دقت بکنید. مسواک‌های سافت یک مقدار ممکنه نسبت به مسواک‌های مدیوم و هارد کمتر توی بازار موجود باشن، ولی حتما هستن اگه بگردین و برندهای ایرانی هم هستن که مسواک‌های سافت میزنن به قیمتایی که معمول هستش. نکته چهارم این هستش که از خمیر دندونای حاوی فلوراید استفاده بکنید. شاید شما هم شنیده باشید اون داستانی که راجع به کنترل جمعیت توسط فلوراید گفته میشه و اون داستانای روانشناختیش. توطئه در کار است. توطئه بزرگ در کار است. توطئه ها در کار است. من در جایگاهی نیستم که راجع به اون تاثیراتش صحبت بکنم، ولی میدونم که بر اساس منابع علمی دندونپزشکی فلوراید برای جلوگیری از پوسیدگی مفید هستش. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگه دوستش داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. از نظراتتون توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. نکته بعدی این هستش که درست نخ دندون استفاده بکنید و اینکه حتما نخ دندون استفاده بکنید. خیلی‌ها فکر می‌کنن که اگه روزی 2 بار مسواک بزنن و نخ دندون استفاده نکنن دیگه مشکلی پیش نمیاد، ولی دقیقاً برعکسه. نخ دندون اگه بیشتر از مسواک مهم نباشه به اندازه مسواک زدن مهم هستش. مثلا شیوه استفاده صحیح از نخ دندون به این شکل هستش که شما فقط نباید اون غذایی که بین دندون گیر کرده رو پرت کنید بیرون، باید به شکل درستش سطوح رو تمیز بکنید. همچنین وقتی که میخواید برید سطح بعدی رو تمیز بکنید جای نختون رو عوض بکنید که اون میکروارگانیسم ها رو انتقال نده به سطح بعدی و مسائلی از این دست. من نکات کاملترش رو توی یه ویدیو ضبط کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینید. نکته ششم استفاده از دهانشویه هستش. دهانشویه ها به طور کلی به 2 دسته تقسیم میشن. دهانشویه های سدیم فلوراید که همون دهانشویه هستن که به صورت معمول توی داروخونه فروخته میشن و دهانشویه های کلورهگزیدین که برای موارد خاصی استفاده میشن. مثلا یه نفری که دندونشو کشیده یا یه جراحی تو دهانش انجام داده ممکنه دندونپزشک تشخیص بده که بهتر از دهانشویه کلورهگزیدین استفاده بکنه. پس نتیجه میگیریم دهانشویه کلورهگزیدین به طور معمول استفاده نمیشه چون یک سری عوارض داره، ولی اون دهانشویه‌ای که ما هممون میتونیم به طور معمول ازش استفاده بکنیم همون دهانشویه‌های سدیم فلوراید هستش که خب یه سری مزایا داره. مثلا اینکه چون مایع هستش به جاهای دسترسی داره که ما نمیتونیم با نخ دندون و مسواک اونجا رو تمیز بکنیم. باعث تازگی تنفس شما میشه، باعث کاهش پلاک و همچنین بیماری‌های لثه‌ای مثل جینجیوایتیس و پریودونتایتیس میشه. من قبلا راجع به مراحل مختلف بیماری لثه هم یه ویدیو ریکورد کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. نکته هفتم این هستش که وقتی مسواک زدن رو
زدنتون تموم شد مسواکتون رو به خوبی بشورید و بذارید توی فضای باز برای نیم ساعت تا 1 ساعت بمونه، یه مقدار خشک بشه و بعد اون درپوشش رو بذارید. من خیلی جا میبینم که طرف مسواکش رو میذاره توی دستشویی بدون درپوش یا حتی با درپوش. این کاملا اشتباه هستش، به خاطر اینکه ما هممون میدونیم که محیط دستشویی محیط آلوده‌ای هستش. پس شما وقتی که مسواک زدنتون تموم میشه باید مسواکتون رو خوب بشورید، بذارید تو فضای آزاد نیم ساعت 1 ساعت بمونه، اگه آفتاب بهش بخوره که چه بهتر، و وقتی که خشک شد درپوشش رو بذارید و برای سری بعدی دوباره ازش استفاده بکنید. نکته هشتم این هستش که هر 3 ماه یک بار مسواکتون رو عوض بکنید. در واقع به زبون ساده هر فصل یک مسواک داشته باشید. حالا یه سری از مسواک‌ها هستن که رنگ برساشون تغییر میکنه وقتی که اکسپایر میشن یا منقضی میشن، ولی اگه شما از اون مسواک‌ها نداشتید خودتون حواستون باشه که عمر مفید هر مسواک 3 ماه هستش. نکته نهم این هستش که از تانگ اسکریپرها استفاده بکنید. تانگ اسکریپرها یه چیزایی هستن مثل مسواک منتها زبون رو باهاش تمیز میکنن. حالا چرا باید زبون رو تمیز کرد؟ به خاطر اینکه عامل بسیاری از بدبویی‌های دهان باکتری‌هایی هستن که روی سطح زبون وجود دارن و شما بهتر هستش که پس از اینکه مسواک زدنتون تموم شد زبونتون رو هم با تانگ اسکریپر مسواک بزنید. حالا اگه تانگ اسکریپر پیدا نکردید یا اصلا نخواستید بخرید، میتونید آخر مسواک زدنتون با همون مسواکتون یکم زبونتون رو هم تمیز بکنید تا بوی بد دهانتون کاهش پیدا بکنه. و نکته آخرین هستش که پس از مصرف اسنک ها یا میان وعده های اسیدی مسواک بزنید. البته نه بلافاصله. مثلا شما فرض کنید که یه آب میوه ترشی میخورید که اسیدی هستش و تو خونه هم هستید و امکان اینکه مسواک بزنید و دارید. وقتی که اون آب میوه تموم شد نیم تا 1 ساعت صبر بکنید و بعدش یه مسواک بزنید. چرا؟ به خاطر اینکه مکانیزم پوسیدگی به شکلی هستش که وقتی شما مواد غذایی اسیدی استفاده میکنید به شدت دندون ضعیف میشه و میتونه باعث پوسیدگی بشه. حالا واسه اینکه شما اون ضعفی که دندون داره رو کاور کنید و یه مقدار کمترش بکنید، بهتر هستش که یه مسواک نیم تا 1 ساعت پس از مصرف وعده‌های اسیدی بزنید. این بود از ویدیو امروز، امیدوارم براتون مفید بوده باشه. مراقب خودتون، لبخند زیباتون و سلامتیتون باشید. اگه ویدیو براتون مفید بود لایک و سابسکرایب فراموش نشه. توی کامنت ها میتونید از نظراتتون بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. تا ویدیوهای دیگه، خدا نگهدار.